سلام دوستان عزیز، میخوام طرز تهیه ماکارونی رو بهتون آموزش بدم. امیدوارم که دوست داشته باشید. مواد لازم: نمک، فلفل سفید، فلفل سیاه، فلفل قرمز، زردچوبه، گوشت چرخگرده 400 گرم، پیاز متوسط 2 عدد، فلفل دلمه‌ای از هر کدوم یکی نصفه میخواد، ربمون 4 قاشق سرپر، ماکارونی 700 گرم، جعفری و پیاشه به دلخواه با زنجبیل. اگه دوست داشتید میتونید اضافه کنید که خیلی خوش طعمش میکنه. بریم سراغ طرز تهیه ماکارونی. اول پیازمون رو خرد میکنیم به صورت نگینی. پیازا رو خرد کردیم، الان بریم برای تخت دادن. من اضافه میکنم، اضافه بذارم برای تخت دادن. میشه این زیاد میکنم، بذاریم تا طلایی بشه. طلایی میشه من برم فلفل و جعفری و پیاشه رو خرد کنم. تخماشم جدا میکنم ازش، دیش میکنم، بارش ریز میزنیم، خیلی ریز که تو ماکارونی زیاد مشخص نباشه، برای عطر و بوش خوش طعمش میکنه ماکارونی. بارهای ریزی که شد اینا رو توی برش خیلی ریز میزنیم. بکنید پیازم هنوز کامل سرخ نشده، حالت خامی در اومده. من زیرشو کم کردم، برم پیاشه و جعفری رو خرد کنم. جعفری رو خرد میکنم، زیاد نمیخواد ریز باشه، فقط یه بوی خوشی تو ماکارونی، عطر بوی خوشی بپیچه. زیاد نمیخواد جعفری رو ریز کنیم. الان پیاز چهارم خرد میکنم ریز. پیاشه هم خوب شد. پیاشه ها رو باید خوب ریزشون کنیم. فقط بخونید پیاز الان سبک شده، عسلی شده، رنگ پیازمون عسلی شده. من گوشت رو بهش اضافه میکنم. وقتی رنگ گوشتمون عوض شد، من فلفل دلمه‌ای اضافه میکنم. ما تفتش بدیم که رنگ گوشتمون عوض بشه. زردچوبه اضافه میکنم. زردچوبه اندازه دلخواه، یه قاشق جعفری هم کافیه. تفتش میدم. الان فلفل دلمه‌ای اضافه میکنم. اینم فلفل دلمه‌ای. تغییر رنگ میده. تغییر رنگ که داد، الان من رو میارم بهش اضافه میکنم. رو اضافه میکنم. اضافه کردیم. شروع شدیم.
تا رنگ ربمون خوش رنگ بشه. در این فاصله که رب رو تفت میدم فقط پیاچه رو الان ما اضافه میکنم به مواد ما. پیاچه رو در این فاصله من آب ماکارونی رو میذارم. اینو گذاشتم تا رنگش خوش رنگ بشه. برم آب ماکارونی رو بذارم. عزیزای دلم الان زنجبیل بهش اضافه میکنم. این عطر خاصی به ماکارونیتون میده. من از زنجبیل تازه استفاده کردم. شما میتونید از زنجبیل خشک هم استفاده کنید. دوست دارم خوبم رنگش قشنگ شد قرمز. زیرش من زیاد کردم وقتی رو اضافه کردم، مرتب هم زدم تا رنگش قرمز و قشنگ میشه. بو نده غذاتون. رنگ قشنگ قرمز شده. بعد آب گرم میذارم. یک خب آب گرم میریزم، زیرش رو زیاد میکنم. زیرش رو زیاد کنید و هم بزنید تا گل بخوره. گوشتتون باز بشه از هم، رنگش هم طبیعی‌تر و قشنگ‌تر بشه. نمک یه قاشق چای‌خوری سرخور میریزم، همین کافیشه. آب ماکارونی، نمک 3 قاشق سرخور میریزم. زردچوبه برای آبش میریزم که ماکارونی‌ها به هم نچسبن. یه مقدار یه قاشق روغن. یه چشمی انجام میدی دیگه. یه قاشق غذاخوری. رنگی رو بتونید ببینید. انجام میفته. حتی باید زیرشون موقع که آب میزین زیاد کنید که ماکارونیتون حالت خمیری بسته. رنگش هم خوش رنگ بشه. الان در این فاصله من جعفری رو بهش اضافه میکنم. جعفری هم دلخواست. دوست داشتید استفاده میکنید، دوست نداشتید نه. چون یه عطر خاصی به ماکارونی میده. به این موقع که رسید من جعفری اضافه میکنم. زودتر نمیریزم چون رنگش رو سبز میکنه. یه مقدار کم جعفری اضافه میکنم. جعفری که ریختم اینو زیرش رو کم میکنم تا جا بیافته. جا افتاده و خودتون باید بچشید نمکشو امتحان کنید. الان آبمون جوش اومده. من ماکارونی ها رو ریز نمی‌کنم. همینطوری به آبش اضافه کنم. آبی که جوش اومد نمک بهش اضافه میکنم. یه قاشق چای‌خوری بی نمک نباشه غذاتون. اینم گوشت رو آماده است. ببینید چه رنگ قشنگی به دست اومد. الان دیگه زیرش رو خاموش میکنم. بریم سراغ ماکارونی. جلد ماکارونی نوشته شده که چند دقیقه بذارید ماکارونیتون جوش بخوره. بعضیا 6 دقیقه است، بعضیا 8 دقیقه است. آب سرد میگیرم.
بگیرم روش. زیاد نمیخواد و اینکه بخواید که دوست داشته باشید سیب زمینی بذارید تاش. بعضی ها نون دوست دارم، بعضی هم سیب زمینی. من سیب زمینی ها رو نمک زدم و نمک رو نمیچینم. سیب زمینی زنجیره ماکارونی رو میذارم روش، دارم لایه لایه در میکنم. زیرش رو زیاد میکنم، 2-3 دقیقه کمش میکنم، 20 دقیقه دیگه آماده میشه غذاتون. خب عزیزای دلم، ماکارونی دیگه آماده است. نگاه کنید سیب زمینیش هم قشنگ طلایی شد، آماده شده. میکشم فیلمشو براتون نشون میدم. دوستان عزیز، غذامون آماده شد. دوست دارم یک بار امتحان کنید، بخورید، ببینید چقدر خوشمزه شده. دوستتون دارم.